Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of FSA financial statement analysis, and today lecture we are going to start our second analysis techniques, that is common size analysis. We have discussed in the previous lecture about the comparative analysis, and I hope that you all understood that method, that techniques. So now we are going to start the second techniques of financial analysis or financial statement analysis, that is common size analysis. And what is common size analysis? Before going to practical, we should learn the theoretical part too, that what is common size analysis. So common size analysis is the restatement of financial statement information in a standardized form. common size analysis پیش ما او تکنیک او ارزیابی از پیش ما که دای ما تمام مالی راپورها را دوباره ریستیت میکنیم، ریستیتمنت دوباره جور میکنیم به شکل استندردایز. استندردایز اینجا چی معنا داره؟ استندردایز این معنا داره که به اساس این ما تصمیم گرفته بتانیم. او شکل به نام چی یاد میشه؟ به نام استندردایز شکل یاد میشه. یعنی تمام مالی راپورها را که او بالانس شیت باشه، اینکم استیتمنت باشه و کش فلو استیتمنت باشه، ریتین ارنینگ استیتمنت باشه، انشالله دایی ما هر سه را هر چهار راپور انشالله ذکر میکنیم که بالانس شیت را میگیریم از یک شرکت، اینکم استیتمنت را میگیریم، کوشش میکنیم در اکسل پیدا شود، ما با مو مطابق ما دانلود میکنیم و در سریمو ما کار میکنیم که از 5 سال 4 سال 5 سال یا 3 سال باشه که ما بفهمیم که چه قسم باز او را ما مقایسه میکنیم با مطابق ورتیکال و مطابق هوریزونتال ما چه قسم مقایسه کرده میتونیم. پس کامن سایز انالیسیس پیش ما انالیسیس است که دایی ما تمام راپورهای مالی را دوباره در شکل استندردایز جور میکنیم. پیش ما او استیتمنت پیش ما یه تکنیک پیش ما چی است؟ کامن سایز انالیسیس. یعنی در شکل فیصدی زیادتر ما اینجا جور میکنیم که تمام راپورها را کلش در شکل فیصدی کنیم. بازده دو قسم تکنیک از دو قسم متد از پیش ما، یک horizontal common size analysis است و یک vertical common size analysis. horizontal common size analysis او analysis را میگه، او ارجابی را میگه که او عمودی باشه، یعنی به شکل عمودی ما اگه analysis کنیم به نام horizontal common size analysis یاد میشه. چه قسم؟ use the amount in accounts in a specific year at the base and the subsequent year amount are stated as percentage of the base year value, the base value. Useful when comparing growth of different account over time. common size analysis پیش ما analysis است که دایی ما چند سال ها را چه میکنیم با یک سال مقایسه میکنیم. یعنی for example پیش ما 2015 2016 2017 2018 2019 2020 است پیش ما 5 سال است پیش ما. پس ما چه میکنیم؟ 2015 را بیس ایر میگیریم، تمام ویلیو های که در 2015 است او را 100% میگیریم. بیس ایر در کامن سایز انالیسیس باید چه شود؟ 100% گرفته شود. یعنی او بنیاد است، با بنیاد امی ما تمام سالها را چک میکنیم که چقدر فیصد است. یکانتایش از او زیاد می باشه، یکانتایش از او کم می باشه. یعنی با مطابق اماونت ما ذکر نمی کنیم، تنها 4 سالهای دیگر را با مطابق سال اول ما چی میکنیم؟ فیصدی ریستیت میکنیم با مطابق فیصدی. این پیش ما چی است؟ horizontal common size analysis است. و vertical چه وقت مفید است، چه وقت فایده میده horizontal common size؟ useful when comparing growth of different account over time. وقتی که ما رشد چک میکنیم، رشد مختلف حسابی را با مطابق گذشت زمان ما چک میکنیم، این horizontal common size برای ما فایده میکنه. for example ما چرا چک میکنیم؟ ما از 2015 تا 2020 کرنت اسید شرکت را چک میکنیم، یا انونتری شرکت را چک میکنیم، یا کش شرکت را چک میکنیم. پس ما 2015 را بیس ایر میگیریم و دیگه سالها را با مطابق ابی ما چی میکنیم؟ فیصدی میگیریم، کل جدا فیصدی کنورت میکنیم. پس در این وقت پیش ما horizontal common size مفید می باشه که ما گروت چک کنیم. دوم قسم کامن سایز پیش ما چی است؟ ورتیکال کامن سایز انالیسیس است.
ورتیکال کامن سایز انالیسیس کدام قسم انالیسیس؟ افقی، که ما افقی بریم در یک راپور و تمام را افقی جور کنیم. uses the aggregate value in the financial statement for a given year as the base. aggregate mean total value که است. total value را ما چی میکنیم در اینجا؟ ما بیس میگیریم. مثل که در income statement پیش ما سیل توتال ولیو است، از او باز چیزها را ما منفی میکنیم. کاست من پیش در گراس پروفیت آمده، انکم استیتمنت که از در آخر انتهای نت انکم پیش ما آمده. پس ما سیل را 100% میگیریم و دیگه چقدر ایتم ها که از او تمام را ما به مطابق همه سیل فیصدی ذکر میکنیم و ریستیت میکنیم. and each financial statement are given year at the base. با کدام سال که است، فور اگزامپل ما 2015 ای تنها در داخل امو سال ما معلوم کرده میتونیم و دیگه سال مقایسه نمیکنیم. ما داخل امو سال فور اگزامپل مثلا 2015 است، 2015 توتال اسید پیش ما چه قصد بالانس شیت توتال اسید را 100% میگیریم و دیگه تمام چیزها پیش ما که دمی اسید کالم است و تمام را مطابق همین توتال اسید ما در فیصدی ذکر میکنیم که 100% است و دیگه چیزها به شما اینقدر فیصد از دمی سال. در 2016 بقسم جدا و هر سال جدا جدا ما در ورتیکال انالیسیس ما میکنیم که از پایین بالا یا از بالا پایین میاد. and each account's amount is restated as percentage of the aggregate. و هر اکاونت هر حسابی را ما که گفتیم مقدارش ما دوباره به مطابق فیصدی توتال ما ذکر میکنیم. The balance sheet aggregate amount is total asset. The balance sheet مجموعه کدام را باید 100% بگیریم؟ total asset را. Income statement aggregate amount is revenue or sale. The income statement aggregate amount پیش ما چی است؟ پیش ما سیل یا ریونیو است. پیش ما این را ما چی میکنیم؟ aggregate amount را سیل یا ریونیو میگیریم. پس به همین مطابق ما چی کده میتونیم؟ ما common size analysis کده میتونیم. اینجا نوت پیش ما است، اینجا هم ببینین the امی interpret common size balance sheet in common size income statement and demonstrate their use by applying either vertical analysis or horizontal. میگم یک راپور رو بگیرین بابو horizontal و horizontal vertical هر دویش اپلای کنین. اینجا می تعریف ها رو گفته useful when comparing growth of different account over time. پیش ما as when viewed graphically review different growth pattern amount account. یک فایده چی است که وقتی ما از یک حسابی گروت رو ما چک میکنیم در horizontal account و دیگه گرافیکی یعنی به مطابق گراف اگه ما میخوایم روش تچیک کنیم مختلف پترن استفاده کرده میتونیم در امی هوریزونتال. ریویل پروفیت مارجن دایی به خاطر چی استفاده میشه؟ ورتیکال کامن سایز انالیسیس به خاطر استفاده میشه به خاطر که ما مارجن را از هر اکاونت را مارجنش ما بفهمیم که چقدر حصه داره در توتال سیل CGS چند درصد میشه از سیل دیگه سیل تکس یا دیگه چیزها که هستن و از مکمل سیل چقدر درصد از بشه ما او چیزها رو ما در چک میکنیم در ورتیکال کامن سایز انالیسیس. میشه ما همه قسم یک اگزامپل از این ما چک میکنیم ببینیم عملیش باز در دیگه لکچر انشاءالله شروع میکنیم یا در همی اگه وقت بود شروع میکنیم. پیش ما ببینین ای یک راپور است پیش ما تنها از توتال اسید است پیش ما که از سال 2018 2019 2010 2011 2012 2013 از 6 سال از پیش ما. Consider the CS company common size company CS company which report the following financial information. پیش ما یک CS کمپانی است که این معلومات را برای ما فراهم ساخته که از 2018 2019 2010 2011 2013 create the vertical common size analysis of the CS company's asset. از این vertical common size analysis پر انجام بدین و دیگه create the horizontal common size analysis for the CS company asset using 2008 as the base year. The vertical ما از هر سال جدا جدا ایرا 100% میگیریم توتال اسید را، بعد از او باز هر کدامش فیصدی ایرا میگیریم و در 2009 هم قسم ایرا 100% میگیریم، بعد از او تمام شما این قسم میگیریم.
در هوریزونتال ما چه میکنیم؟ این سال را ما چه میکنیم؟ این سال را ما 100% میگیریم، بعد از او از هر کدامش به مطابق این ما فیصدیشه میگیریم که چقدر فیصد است و چقدر فیصد است و چقدر فیصد است. این قسم ما معلوم کرده میتونیم. میبینین ورتیکال انالیسیس به شما این قسم است که توتال اسید 100% است، انتنجیبل 6% است از این توتال اسید. در توتال اسید 6% به شما انتنجیبل است، 50% نت پلانت اند اکویپمنت است و 16% اکاونت ریسیویبل است، 23% انونتری است، 6% به شما کیش است. با این مطابق چی شده؟ یعنی هر کدامش جدا جدا، قسم نیست که کلش جمع کنی 100% به شما شود، هر کدامش جدا جدا ما فیصدی را میگیریم که 100% است و از این 100% 6% که است انتنجیبل اسید میشه، 50% از این 100% به شما اگر نت پلانت اند اکویپمنت ما بگیریم ای از توتال که از 50% میشه. اگر اکاونت ریسیویبل را ما بگیریم 16% ای از توتال اسید به شما 100% میشه. چه قسم کالکولیت کرده؟ ببینین ما کالکولیتر را میگیریم، به شما ای کالکولیتر است، ببینین این قسم کرده فیصدی 400 را ما معلوم میکنیم در 6500 که 6500 400% در 6500 چقدر فیصد میشه. ما این قسم کرده میتونیم. ببینین 400 تقسیم 6500 میشه باز ضرب 100 6.1% یعنی این میشه پیش ما 6%. همین قسم ببینین 3500 را 3500 تقسیم 6500 ضرب 100 پیش ما 53.8% میشه و اینا کشیده چقدر 50%. 53% میشه، اینا 50% کشیده. خیره فرق نمیکنه، ما خود ما عملی ایره باز انشالله میکنیم. در اینجا تنها ببینید که چه قسم فیصدی کشیده میشه و دیگه چیزا چه قسم کشیده میشه. به هر سال به این سال همه قسم کده، به این سال همه قسم کده، به این سال همه قسم کده، می مطابق به هر سال این ورتیکال انالیسیس پیش ما است و از او گراف جور کده، این قسم گرافش جور میشه پیش ما. پس همچنان ببینین از 2008 2009 2010 2013 از هر کدام شما ببینین پایین را ما توتال اسید را ما 100% گرفتیم و دیگه اسید ها رو با مطابق ابی ما چی کردیم فیصدیشه معلوم کردیم و با مطابق گراف پروپورشن آف اسید که چقدر فیصد ای است، چقدر فیصد ای است، چقدر فیصد ای است. باز با او پروپورشن ما ببینین پیش ما نت پلانت اند اکویپمنت است. نت پلانت اند اکویپمنت پیش ما در این اینجا می آید 60% و 30% از اینجا تا 50% پیش ما نت پلانت اند اکویپمنت می آید. بعد از او ریت کاست پیش ما انتنجیبل اسید است 6% می آید، 6% تا 50% باز پیش ما انتنجیبل اسید می آید. بعد از او پیش ما اکاونت ریسیویبل می آید 16%. بعد از او پیش ما انونتری می آید. بعد از او پیش ما کیش می آید 6%. پس به این مطابق ما گرافش هم جور کرده میتونیم و مطابق فیصدی و یعنی این معنا داره که توتال اسید این قدر فیصد ای است، این قدر فیصد ای است، این قدر فیصد ای است. ما این قسم معلوم کرده میتونیم و وی تکنیک به نام چیاد میشه به نام ورتیکال کامن سایز انالیسیس. اگر خواسته باشد یک بالانس شیت یا یک اینکم استیتمنت بر بته که از این ورتیکال کامن سایز انالیسیس انجام بدین شما این قسم انجام داده میتونیم. نوید دوم قسم که پیش ما از هوریزونتال کامن سایز انالیسیس از پیش ما هوریزونتال کامن سایز انالیسیس ببینین پیش ما
اول سال که است سال 2018 ایره بیس ایر گرفتیم ایره بیس ایر گرفتیم که 100% کل ولیو های ایره 100% گرفتیم. باز این دیگه ولیو رو با مطابق همی ولیو ما پیصدیش کشیدیم که چند پیصد از پیش ما. از این پیصدیش چه قسم کشیده میشه ببینید پیش ما. از این پیصدی از این هم با مو فرمولا ما کشیده میتونیم سعی کنین ما چه قسم میکشیم. اینی پیش ما همو چی است بالانس شیت است از 5 سال از 2008 اگر ما 100% بگیریم این چقدر 101% چه قسم میه ببینین 404 تقسیم 400 مساوی میشه با 0.101 ضرب 100 کنین پیش ما میشه سوری چه قسم شد 400 تقسیم 404 تقسیم 400 ضرب 100 پیش ما میشه 101%. یعنی از این مکمل که از 400 1% از این زیاد است. یعنی 100% برابر ای هم است و 1% ازش زیاد هم است. همین قسم پایین دیگه شه ببینین پیش ما که 1627 است تقسیم چند کنیم 27.40 1627 اشاریه 40 تقسیم 158 مساوی میشه پیش ما یعنی ضرب 100 پیش ما میشه 103%. اینجا اگر ما ببینیم پیش ما 101% 103%. همین قسم هر سال را با مطابق همی بیس ایر ما چی میکنیم پیدا میکنیم. ببینین 2010 را ببینین پیش ما چقدر 408 تقسیم 400 ضرب 100 پیش ما میشه 102. اینجا هم ببینین پیش ما 102.01% آمده. پس به این مطابق ما هر ایتم را دیده میتونیم که کیش که از 2008 تا 2009 101% به مطابق 2008 که است رشد کرده اکاونت گروت کرده 1% ای گروت کرده 2% ای گروت کرده 3% اینجا گروت کرده 4% اینجا گروت 5% اینجا گروت کرده. یعنی 100% خویی است. بعد از 100 که است چه قضیات آمده اینجا که است انوینتری که است 100% اینجا است 103% یعنی گروت کرده. اگر ما دقیق ببینید 3% اینجا گروت کرده 6% اینجا گروت کرده 9% اینجا 12% اینجا و 15% اینجا گروت کرده. پس به همین گروت مطابق ما گفته میتونیم که هر اکاونت را ما چک کرده میتونیم که هر اکاونت با گذشت زمان چقدر پیصد گروت میکنه. اینجا گرافش هم اینجا ما قسم درا کرده میتونیم که این رنگ پیش ما کیش است انوینتری است اکاونت ریسیوبل است نیت پلانت است انتنجیبل و توتال اسید است پیش ما. ببینید به هر اکاونت مطابق 90% 110 103% ما پرسنتیج آف بیس ایر 100% مطابق ما 2008 را گرفتیم و همون مطابق 100 اینجا میآید. از اینکه پایین میآید او پایین از 2009 2010 2011 2012 2013 را ببینید 102 115 این تا 116 رفته اگان چیزا. پس به این مطابق ما interpretation هم کده میتونیم common size را. the next lecture inshallah we will discuss it practically in Excel and will interpret the result inshallah.